سر بالاشون نه، هدف مشخص، زمین خودی بدون پیرن رو انقدر در میزنم تا ببینم گل روح صاحب خونه رو. این هدف چیه؟ منظور از صاحب خونه در واقع رسیدن به موفقیته. موقعی شما به موفقیت میرسین که تعیین نکنید تو چه روزی میرسین، لکن موفقیت یه شبه به دست میاد. توی یه شب ما موفق میشین و این شبه مشخص نمیکنه که کیه، امروزه، همون شب اوله یا شب هزارمه. تو این مطلب حتی میگه انقدر در میزنم تا ببینم گل روح صاحب خونه رو. یعنی تعیین نمیکنه که من چقدر این در رو میزنم، چند روز این در رو میزنم تا ببینم موفقیت رو یا همون صاحب خونه رو. و رسیدن به موفقیت همینه، تو تعیین نمی‌کنی که کی برسی، لکن انقدر تلاش می‌کنی و در رو میزنی تا برسی به موفقیت. سلام، من مصطفی‌ام و تو این ویدیو قراره رازهایی رو بدونیم که پولدارها و اشخاصی که موفق شدن بهش رسیدن، به چیزی که می‌خواستن رسیدن رو بدونیم که پولدارا به ما نمیگن. چون اولین ویدیو کانال یوتیوب منه، میخوام اول از همه خودم رو معرفی کنم و بگم چرا اومدم و قراره چی به شما ارائه بدم. دقیقا 3 سال پیش بود که اولین ویدیو خودم رو داخل اینستاگرام گذاشتم با یک ذهنیت دیگه، با یک ذهنیتی که اینستاگرام ایرانیه، یوتیوب ایرانیه. اینستاگرام رو فکر میکردم میای ویدیو توش میذاری و بازدید میگیری، فالوور میگیری، موفق میشی و میای اینستاگرام تو رو میبینه، میشناسه و بهت پولی میده، تو رو استخدام میکنه بعد از اینکه موفق شدی و به تو پولی رو تعیین میکنه با عنوان حقوق مایه میده. این ذهنیت من از اینستاگرام بود دقیقا 3 سال پیش. بعد از اینکه اومدم توش ویدیو گذاشتم، چند تا ویدیو گذاشتم، دیدم هیچ بازخوردی ندارم، هیچ بازدیدی ندارم. بعد ذهنیتم این شد که نه، اشخاصی که میان این کار رو میکنن در واقع استخدام شده اینستاگرامن، میان استخدام شدن توی اینستاگرام و این رازی دارن که این رازه رو توی اینستاگرام انجام میدن و موفق میشن، به موفقیت میرسن. ذهنیت من این بود و خیلی تلاش کردم تا این رازه رو بفهمم، لیکن هیچ رازی وجود نداشت، هیچ رازی وجود نداشت. انقدر اومدم توی شبکه‌های مختلف سرچ کردم رازهایی که توی اینستاگرام ما رو به موفقیت میرسونه، توی یوتیوب ما رو به موفقیت میرسونه، ولی خب هیچ رازی وجود نداشت. در واقع چیزی که ما رو به موفقیت میرسونه تلاشه و باید تلاش کنیم و کاری که میخوایم براش به موفقیت برسیم باش باید واسش وقت بذاریم. خب برسیم به یوتیوب. توی یوتیوب هم همون زمان بود دقیقاً ویدیوهام رو گذاشتم. ویدیوها رو گذاشتم توی یوتیوب هم هیچ بازخوری نداشتم، با این ذهنیت که یوتیوب هم ایرانیه. اصلا فکر نمی‌کردم یه خارجی جهانیه تو میتونی بازدید جهانی بگیری. الان که حدوداً 3 سال دارم ویدیوهای آموزشی میبینم، واقعیت یوتیوب و اینستاگرام رو در آوردم و توی این دوتا برنامه فقط باید تلاش کنی. این هم مثل یک شغله، صبح پا میشی ویدیو میذاری، غروب میشه میذاری، آپلود میکنی، پابلیش میکنی، تموم میشه میره. و به این نتیجه رسیدم که فقط و فقط موفقیت تلاشه، هیچ رازی نداره. در واقع حقیقت هایی وجود داره ولی راز اشخاص موفق بهش میرسن. اولین راز صاحب کار خودشونن. خب تو موقعی موفق میشی که صاحب کار خودت باشی، صاحب کار خودت نباشی شزم میشی. همین. و یه چیز دیگری که 99% افراد رو فقیر نگه داشته اینه: تایم در برابر پول برای شخص دیگر. این ما رو فقیر نگه می‌داره. ببین تا اینجا واسه همه درسته، تایم در برابر پول در برابر پول ما رو فقیر میکنه، یک تلس، همه توش گرفتار میشن. ولی پول در برابر تایم در برابر پول برای شخص دیگر ما رو فقیر میکنه. باید تایم در برابر پول برای خودمون باشه. در واقع باید یک تایمی رو بذاریم برای خودمون و تلاش کنیم تا بهش برسیم. این نباشه توی ماتریکس گیر میکنیم، توی ماتریکسی که مینویسه پول در برابر پول، این ما رو فقیر میکنه و همه 99% افراد توی این گیر میکنن، نمیتونن از این ماتریکسی که توی این گیر افتادن خارج بشن. پول در برابر پول چطوریه؟ من میخوام یک بیزینس رو شروع کنم. بیزینس اومدم در موردش بررسی کردم دیگه، واقعیت ها رو فهمیدم، چیزهایی که ما رو توی این منو به موفقیت میرسونه رو فهمیدم و خواستم استارتش رو بزنم، شروعش رو بزنم. خب اومدم من چی میخوام؟ یوتیوب رو در نظر میگیری، من صندلی میخوام، من میز میخوام. بله باید پول خرج کنی، اینها رو باید بخری، ولی چطوری؟
پول مال خودت باشه. میخوای به موفقیت برسی، این روشه. پول مال خودت باشه. موقعی تو به موفقیت میرسی که پول مال خودت باشه، پول مال خودت نباشه، ضربه رو میبینی. همون اول کار ضربه رو میخوری. چطوری؟ وقتی پول مال خودمه، آقا من رفتم هزینه کردم و باید به این جایی برسم، به این ذهنیت توی ذهن من تشکیل میشه و با خودم عهد میکنم این پول رو من خرج کردم و باید به موفقیت برسم. در واقع این نمیتونه سند کتبی بهتون بده که این شما رو به موفقیت میرسونه، ولی این میتونه تلاشی باشه برای ذهنیت شما. در واقع نکته دومی که پولدارا انجام میدن ولی به فقیران نمیگن، پولهاشون رو مینویسن، خرجهایی که میکنن رو مینویسن. نکته اصلی، خرجات رو ننویسی باختی. موقعی که خرجات رو می‌نویسی چه اتفاقی میفته؟ در واقع پولت رو درک می‌کنی. خرج کردن پول‌هات رو درک می‌کنی. من اینقدر اینجا خرج کردم، اینقدر اینجا خرج کردم، اینقدر اینجا خرج کردم. به آخر ماه که میشه اینها رو بیاین ببینی. این خرج مالکی بود، این رو حذف می‌کنم. توی ماه بعدی خرج نمی‌کنم. در واقع این میتونه توی یه جای دیگه هم به دردمون بخوره. یعنی اگر من این ماه 10 میلیون درآمد داشتم، ماه بعدی شد 20 میلیون، خرجه اگه بود 5 میلیون، همون 5 میلیون بمونه. در سرمایه که واسه میمونه و پس انداز میکردم 5 میلیون بوش بشه 15 میلیون، نشه 10 میلیون، از اون بعد 10 میلیون بشه خرجم. دو تاش بره 2 برابر شه، پس اندازه 2 برابر میشه، خرجه همونه. نکته بعدی که ما رو میتونه به ثروت برسونه و پولدارها نمیگن، در واقع نکته سوم، پولشون رو نقد نگه میدارن، نه توی کارت. پولتون نقد باشه. پول توی کارت باشه باختی. چرا؟ خرج کردن هاش رو میفهمیم و در واقع اون کم شدنه رو احساس میکنیم و باعث میشه منظم به ترتیب پولهامون رو خرج کنیم. این میتونه خیلی تاثیر داشته باشه که شما رو به موفقیت و به ثروتی برسونه که حتی فکرش هم نمی‌کنید. خب نکته چهارم، پولدارا تلویزیون نگاه نمی‌کنن، در واقع اخبار نمی‌کنن. یه ماتریکسی ما داریم به نام ماتریکس رسانه. ما رو در به در میکنه. ماتریکس رسانه ما رو در میکنه. در واقع ماتریکس رسانه خبر، اخبار. شما حالا دقت کردید اخبار و خبر رایگانه، در واقع این ذهنیت ما رو به جایی میبره که رایگانه و چیزهایی که این چی میگن تراکنش ها رو از بین میبره. در واقع نمیتونیم تمرکزمون رو روی موفقیت بذاریم، کاری رو که میخوایم انجام بدیم رو در واقع درست نمیتونیم درک کنیم. برای همه اصلا اشخاصی که میخوان به موفقیت برسن و به یک ثروتی برسن که دهن همه رو باز کنن، اصلا خبر نگاه نمیکنن، چون ذهن چی میگن تراکنش هاش به هم میریزه و نمیتونه درست توی مسیری که میخوان قدم بردارن. نکته بعدی، نکته پنجم، پولدارها مسیر اشتباه رو در واقع درست میرن. چطوری؟ فرض میگیریم دو تا پله برقیه، یک پله برقی داره سمت بالا، یک پله برقی داره پایین. 300 نفر، در واقع این ذهنیت بقیه مردمه، داریم در نظر میگیریم 300 نفر 200 نفر اونها که با شما تو صف وایسادن میخوان از این پله که داره میره بالا برن بالا. به نظر شما اگه شما بخوان از این توی صف واسه برید بالا یا از این پله که داره میاد بالا بودوشون خالیه برید بالا، اصلا نمیتونید میرسید بالا. 100% از این پله که داره میاد پایین، ولی این پله خالیه، در واقع راه مستقیما خالیه. این شما رو به موفقیت میرسونه. کلی بخوام جمع بزنیم، این نکته اینجوری محاسبه میشه که رفتن راه اشتباه ولی درست. بعضی راه‌ها اشتباهه ولی ذهنیتون رو درست میبینه. موقعی که ذهن شما اون رو تجزیه میکنه، تحلیل میکنه که درسته، اون موقع اون راه میشه درست. در واقع اون راه به درستی ختم میشه و اون راه رو که موقعی که میرید به درستی و در واقع به این موفقیتی توش میرسید. لیکی که از بالا داره به پایین میاد، ولی شما وقتی میدوید توش خیلی سریعتر از افراد دیگه به موفقیت میرسید. خب امیدوارم رسیدیم به آخر ویدیو و میخوام یک کتابی رو بهتون معرفی کنم، کتاب پدر پولدار و پدر بی پول. کتابی که همه پولدارا خوندنش و این کتاب رو اگه نخونید یک راز موفقیتی رو از دست دادید. خیلی میتونه تاثیر داشته باشه، آموزش هایی توش داره که به شما کمک میکنه مسیر موفقیت و ذهنیتتون رو درست کنید در مسیر پول و چجوری پول رو به دست بیارید. این کتاب خیلی میتونه به شما کمک کنه. در واقع موفقیت به رسیدن پول رو بخوام یک جنبندی اینجا بکنم، این نیست که شما میلیاردر باشید، ولی
این هست که شما آزادی خرید داشته باشید. موفقیت اینه که شما آزادی خرید داشته باشید. هر چیزی که دلتون میخواد و خوشتون میاد ازش رو بخرید. پول فقط همینه و رسیدن به ثروت همینه. همه اشخاص موفق همینه، میخوان اون آزادی خرید رو داشته باشن. به موقعی میرسیم پول که بخواید نیتی این باشه، نه که من چشم دو نفر دیگه رو در بیارم، اون به من اسادت کنه، اون به من اسادت کنه. این نیست. در واقع آزادی خرید میتونه بهت پول بده. این بود راز موفقیت. امیدوارم که خوشتون اومده باشه. کانال منو سابسکرایب کنید و این ویدیو رو لایک کنید. با لایک کردنتون به این انرژی میدید و به عنوان ویدیو بعدی ویدیو چطوری مدیتیشن درست رو انجام بدید و بهتون پیشنهاد میدم. روی صفحه میاد، توی دیسکریپشن هم براتون گذاشتم. حتما ویدیو رو ببینید. امیدوارم که از اونم خوشتون بیاد.